مزارع زرد خردل بهم میگه که سالگرد مهاجرت هم نزدیکه. اولین چیزی که توی سوئیس نظر من رو به خودش جلب کرد، من دقیقاً 24 آوریل رسیدم به سوئیس و انقدر که خسته بودم و چون 24 ساعت نخوابیده بودم، تمام اون مسیر رو توی خواب و بیداری یادمه، ولی اون مزرعه‌های زرد چیزیه که همیشه توی ذهنم باقی مونده. خب به مناسبت 1 ساله شدن مهاجرت هم تصمیم گرفتم یه ویدیو درست کنم توش بگم که این 1 سال چجوری گذشت. الانم توی یه جای خیلی سرسبز و خوشگل و آفتابی هستیم، گرچه هنوز سرده، می‌بینی که من کت پوشیدم. لوکا داره دقیقاً جلوی من تمرین پاراگلایدینگ انجام میده و منم دارم اینجا ویدیومو ضبط میکنم. البته دوست داشتم که برم اون قسمت‌های خیلی سبز و خوشگل، ولی خب نمیشه. چایی هم که در هر جا و در هر شرایطی به راهه. 2-3 ماه اول مهاجرت آدم احساس میکنه که اومده مسافرت و قراره که بالاخره برگرده خونه، ولی بعدش متوجه میشی که نه دیگه اینجا خونمه و قرار نیست برگردم. 2 ماه اول واسه من فقط به گردش و خرید لوازم خونه و یه خورده جابجا شدن توی خونه گذشت. ماه سوم من تونستم کار پیدا کنم که این یکی از چیزایی که واقعا بهش افتخار میکنم، چون که کار دفتری، اداری، پشت میز نشستنی پیدا کردن، اونم بدون هیچ تجربه مرتبطی، کار راحتی نیست توی سوئیس. من 23 جا اپلای کردم، 3 جا منو به مصاحبه دعوت کردن، یکیشون منو قبول کردن. فکر کنم به خاطر انگیزه نامم بود و اون زمان من حتی B2 هم نداشتم، یعنی خب در حد B2 بود زبانم، ولی حتی مثلا مدرک B2 نداشتم، ولی خب درسات قبولم کردن و کار خوبه، یعنی بهترین کاریه که با توجه به شرایطم میتونستم پیدا کنم. یه کاریه که زحمت زیادی نداره، صبح تا شب پشت میز نشستی، تلفن جواب میدی، ایمیل جواب میدی. به زبانم هم خیلی خیلی کمک کرده. من اوایل که اومده بودم اصلا سوئیسی نمیفهمیدم. واسه کسایی که نمیدونن، آلمانی که تو سوئیس صحبت میشه با اون هوخدویچ یا آلمانی اصلی که ما میشناسیم خیلی فرق داره، خیلی فرق داره. و اوایل که من اومده بودم سوئیس اینجوری بودم من چجوری قراره اینجا دووم بیارم، اصلا نمیفهمیدم، یعنی صفر. ولی این کاره بهم کمک کرد که سوئیسی بفهمم. الان خیلی وقتا مثلا تلفنایی که جواب میدم کسی که پشت خطه داره کاملا سوئیسی صحبت میکنه و من میفهمم و خیلی این حس خوبیه که میفهمم. البته من جوابش رو هوخدویچ میدم، ولی خب این که میتونیم با هم ارتباط برقرار کنیم و اون آدم پشت تلفن لازم نیست که حتما هوخدویچ صحبت کنه، خیلی برام مهم و ارزشمنده. ولی کلا اینم بگم که سوئیس نسبت به زبان یه خورده فلکسیبل تره، یعنی لازم نیست که مثلا حتما زبانتون پرفکت باشه، چون خود سوئیسیا هم حتی مثلا اونایی که فرانسوی زبانن ممکنه آلمانی بلد نباشن، یا اونایی که آلمانی زبانن ممکنه فرانسوی بلد نباشن. مثلا وقتی که من و لوکا با هم میریم برن یا میریم زوریخ، حداقل از لحاظ زبان و ارتباط برقرار کردن با آدما هر دو به یک اندازه خارجی محسوب میشیم. چیزی که اصلا فکر نمی‌کردم یه روز دلم براش تنگ بشه دندون پزشک بودنه. هیچ وقت اینجوری نبوده که عاشق دندون پزشکی باشم، یعنی عاشق شغلم باشم، ولی عاشق وقتایی بودم که دیدی یک درمانی رو انجام میدی و اونجوری عذاب در میاد که دلت میخواست و اون حس رضایتی که بعدش داری، دلم برای اون حس رضایت راستش خیلی تنگ شده. مثلا وقتایی که ترمیم کامپوزیتت خیلی قشنگ در میاد، دندون عقل قلفتی کنده میشه، صدای کنده شدن دندون از بافت اطرافش، با آنگل پوسیدگی رو برمیداری بعد میرسی به عاج سالم، ولی دلم برای اندو تنگ نشده. کلا شغل راحت نیست، ولی خب این روزا بیشتر از همیشه دلم براش تنگ میشه. الان حدود 1 سال شده که من دست به هیچ دندونی نزدم. خیلی وقتا به این فکر میکنم که اگه دندون پزشک نباشم چی هستم. شاید براتون سوال باشه که پروسه مدل سازی اینجا توی سوئیس چجوریه برای دندون پزشکا؟ نمیدونم. سوئیس هیچ مسیر مشخصی نداره و حتی خود اون کسایی که مثلا توی نظام پزشکی و اینا هستن یا توی دانشگاه هستن هم دقیقاً نمیدونن که باید چه مدارکی ازم بخوان، چون تعداد دندون پزشکای ایرانی که توی سوئیس هستن و معادل سازی انجام دادن خیلی کمه. اینجا توی سوئیس هیچ جوره قبولت ندارن، هر کاری از دستشون برمیاد انجام میدن که بفرستنت خونتون، ولی خب نمیدونن که ایرانی توی کشور خودش بدتر از اینا دیده.
jokes on you قدم اول برای معادل سازی کردن اینه که شما توی نظام پزشکی ثبت نام بشی، رجیستر بشی و این کار من انجام دادم. یعنی الان اگه شما اسم منو برین سرچ کنین توی سایت نظام پزشکی سوئیس پیدا میکنین. جلوش هم نوشته سان اتستن و من با این رجیستر شدن نمیتونم کار کنم، فقط اسمم اونجاست. نیلوفر پارتیاله سان اتستن. من فامیلیمو رسما عوض کردم دیگه. جاجم نکنین لطفا، چون من همش خودم اینجوری بودم که نه من باید هویتم رو حفظ کنم و اینا. اگه فامیلیم یک فامیلی نرمال بود با تعداد کاراکترهای نرمال عوضش نمی‌کردم، ولی مشکل اینجاست که فامیلی من حتی توی خود ایران هم دردسرساز بود. همیشه من موقع فرم پر کردن باید یه چند تا خونه خودم اضافه می‌کردم که فامیلیم جا بشه و اینجا هر وقت که کسی از من می‌پرسه اسمت چیه من میگم نیلو. یعنی حتی نمیگم نیلوفر که براشون سخت باشه تلفظش، میگم نیلو و همین نیلو رو هم همه میگن نیلو. پس انتظار نداشته باشین که بخوان فامیلیمو درست تلفظ کنن. متاسفانه حقیقت تلخی که اینجا وجود داره اینه که اگه فامیلیت یه چیزی باشه که مثلا برای مردم اینجا آشنا، خیلی راحت تر کارت راه میفته، پرونده هات سریعتر به جریان میفته. من فقط دارم سعی می‌کنم اینجا دووم بیارم. همین. در مورد مقوله دوست باید بگم که هنوز بعد از 1 سال هیچ دوستی ندارم. اگه میایین سوئیس خیلی روی دوست پیدا کردن حساب باز نکنین، مگه اینکه مثلا یک دانشگاهی میرین یا مثلا یه اکتیویتی انجام میدین، یه کلاسی میرین که اونجا شاید بتونین مثلا یه سری آدمای پیدا کنین که اونا هم مثلا سوئیسی نیستن، یعنی با آدمای خارجی بتونین دوست بشین. سر کار خب هستن کسایی که مثلا با هم صحبت کنیم یا مثلا تایم نهار با هم نهار بخوریم و اینا، ولی نمیتونم واقعا بگم که دوستامن. مهمترین صدی که باعث میشه که من هیچ دوستی نتونم پیدا کنم هم زبانه. وقتی میبینم مثلا همکارام دور میز نشستن با هم دارن نهار میخورن، ترجیح میدم که برم یه جا تنها نهار بخورم، چون که همه با هم سوئیسی حرف میزنن و بچه‌ها سوئیسی که مثلا محاوره‌ایه و مثلا زبان کوچه و خیابونه اصلا قابل فهم نیست. علاوه بر اون وقتی یکی ازم یه چیزی میپرسه خیلی دچار استرس میشم. سوئیسی ازم میپرسن و من نمیفهمم چی میگن و هی باید بگم که چی و کلا یک جو غیر صمیمانه‌ای به وجود میاد که ترجیح میدم ازش پیشگیری کنم، برای همه بهتره. ولی خب من یک شانسی که آوردم اینه که لوکا 3 تا خواهر و 1 برادر داره که رنج سنیشون همه مثلا 18 تا 30 ساله، یعنی مثلا همه نزدیکیم به هم و اکثرا همشون میتونن انگلیسی صحبت کنن و اینکه خب دوستای لوکا هم هستن که خب دوستای منم محسوب میشن، ولی مشکلی که وجود داره اینه که وقتی دور هم جمع میشیم همه فرانسوی صحبت میکنن. ولی خب اینم باز یکی از چیزای فرهنگی به نظرم، چون که خیلی عادت دارن به اینکه مثلا خارجی ببینن و اینا، واسه همین خیلی براشون مهم نیست. ولی مثلا لوکا که اومده بود ایران و توی جمع دوستای من بود، دوستای من همیشه سعی می‌کردن که همشون انگلیسی صحبت کنن و مثلا حتی با خودشون هم انگلیسی صحبت می‌کردن که مثلا لوکا احساس تنهایی نکنه. در کل مهاجرت باعث شده که بیشتر خودم رو بشناسم، یعنی اینکه بفهمم که واقعا چه جور آدمی هستم. احساس میکنم کسی که الان هستم رو خیلی بیشتر از کسی که توی ایران بودم دوست دارم. عوض کردن محیط زندگی کل ماجرا نیست، ولی چیزایی که آدم توی مهاجرت باش مواجه میشه به علاوه محیط سالمتری که داره توش زندگی میکنه، همه دست به دست هم میدن و باعث میشن که آدم تبدیل بشه به یک ورژن بهتری از خودش. چیز دیگه که راجع به مهاجرت وجود داره اینه که خیلی وقتا نمیدونی که مثلا توی موقعیت‌های اجتماعی فرهنگ خودتو حفظ کنی یا فرهنگ اونا رو اجرا کنی، در واقع یه جورایی با اونا همرنگ بشی. مثلا یکی از چیزایی که وجود داره شاید خنده‌دار به نظر بیاد، غذا تعارف کردن. اینجا مثلا وقتی تو داری توی جمع یه چیزی میخوری، اینجوری نیست که مثلا به بقیه بخوای تعارف کنی، یعنی بقیه این کارو نمیکنن. من وقتی که دارم یه چیزی میخورم همیشه اون بخش ایرانی میگه که به بقیه تعارف کن و بخشی که دلش میخواد همرنگ جماعت بشه میگه که نه تعارف نکن. جوریم که دوست دارم اون بخش ایرانیمو حفظ کنم، ولی نمیخوام که مثلا عجیب غریب به نظر بیام یا مثلا رو اعصاب به نظر بیام. خیلی وقتا نمیدونم چه تصمیمی باید بگیرم. اگه در این زمینه میتونیم کمکم کنین لطفاً توی کامنت ها برام بنویسین. مجبور شدیم جامون رو عوض کنیم، بریم یه جای دیگه، یه جای خیلی خوشگل تر. کلاً دارم سعی میکنم زندگی رو به شکل یک
سفر خیلی طولانی ببینم که خب توی سفر همه چی همیشه طبق چیزی که میخواین پیش نمیره. یعنی خیلی وقتا سورپرایز هست، یه سری چیزا جوری که برنامه‌ریزی کرده بودیم پیش نمیره. به هر صورت باید سعی کرد که از اون سفر لذت برد دیگه. هر موقع هم که دلم تنگ میشه همیشه به خودم میگم که باید یه چیزی بدی و یه چیزی بگیری. یعنی نمیشه همه چیزو با هم داشت. اگه سوال دیگه دارین حتما از من بپرسید. یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنین، سابسکرایب کنین و منتظرم باشین تا ویدیو بعدی. خداحافظ.